الهی امروز بهترین روز باشد برای شما. دعا می کنم زیر این سقف بلند، روی گلهای چمن، هر کجا خسته شدی یا که پر غصه شدی، دست از غیب به دادت برسد. و چه زیباست که آن دست خدا باشد و بس، و چنین دوست به دوست می گوید عید تو عید سعیدت مبارک.